و لبها. ای خدای مهربان، شکر تو را که بیدار نمودی و هوشیار کردی، چشم بینا دادی و گوش شنوا احسان نمودی، به ملکوت خویش دلالت کردی و به سبیل خود هدایت فرمودی، راه راست بنمودی و در سفینه نجات درآوردی. خدایا مرا مستقیم بدار و ثابت و راسخ کن، از امتحانات شدیده محفوظ بدار و در حصن حصین عهد و میثاقت مصون و مأمون فرما. تویی توانا و تویی بینا و تویی شنوا. ای خدای مهربان، دلی عطا کن که مانند زجاج به سراج محبتت روشن باشد و فکری عطا کن که به فیض روحانی جهان را گلشن نماید. تویی بخشنده و مهربان و تویی خداوند عظیم الاحسان. عین عین. هولبها. ای پروردگار، مستمندانیم مرحمتی کن و فقیرانیم از بحر غنا نصیبی بخش، محتاجیم علاجی ده، ذلیلانیم عزتی ببخش. جمیع طیور و وحوش از خوان نعمتت روزی خوار و جمیع کائنات از فیض عنایتت بهره بردار. این ضعیف را از فیض جلیل محروم مفرما و این ناتوان را از توانایی خویش عنایتی بخش. رزق یومی را رایگان ده، معیشت ضروری را برکتی احسان فرما تا مستغنی از دون تو گردیم و به کلی به یاد تو افتیم. راه تو پوییم، روی تو جوییم، راز تو گوییم. تویی توانای مهربان و تویی رازق عالم انسان. عین عین. الها معبودا ملکا مقصودا، به چه لسان تو را شکر نمایم؟ غافل بودم آگاهم فرمودی، معرض بودم بر اقبال تأیید نمودی. مرده بودم از آب حیات زندگی بخشیدی، پژمرده بودم از کوثر بیان که از قلم رحمان جاری شده تازگی عطا کردی. پروردگارا، وجود کل از جودت موجود، از بحر کرمت محروم مفرما و از دریای رحمتت منع مکن. در هر حال توفیق و تأیید می طلبم و از سماع فضل بخشش قدیمت را سائلم. تویی مالک عطا و سلطان ملکوت بقا. هوالله. ای خدای پر عطای ذوالمنن، واقف جان و دل و اسرار من، در سحرها مونس جانم تویی، مطلع بر سوز و حرمانم تویی. هر دلی پیوست با ذکرت دمی، جز غم تو می نجوید محرمی. خون شود آن دل که بریان تو نیست، کور به چشمی که گریان تو نیست. در شبان تیره و تار قدیر، یاد تو در دل چو مصباح منیر. از عنایاتت به دل روحی بدم، تا عدم گردد ز لطف تو قدم. در لیاقت منگر و در قدرها، بنگر اندر فضل خود ای ذوالعطا. این طیور بال و پر اشکسته را،
از کرم بال و پری احسان نما. عین عین. الها معبودا مسجودا، شهادت می‌دهم به وحدانیت تو و فردانیت تو، به بخشش‌های قدیم و جدید تو. تویی آن کریمی که امطار سحاب سماع رحمتت بر شریف و وضیع باریده و اشراقات انوار آفتاب بخششت بر عاصی و مطیع تابیده. ای رحیمی که ساذج رحمت بابت را ساجد و جوهر عنایت کعبه امرت را طایف. از تو سؤال می نماییم، فضل قدیمت را می طلبیم و جود جدیدت را می جوییم که بر مظاهر وجود رحم فرمایی و از فیوزات ایامت محروم نسازی. جمیع محتاج و فقیرند و انت الغنی الغالب القدیر. الله ابها. ای متوجه الله، چشم از جمیع ماسوا بربند و به ملکوت ابها برگشای. آنچه خواهی از او خواه و آنچه طلبی از او طلب. به نظری 100,000 حاجاتت روا نماید و به التفاتی 100,000 درد بی درمان دوا کند و به انعطافی زخمها را مرهم نهد و به نگاهی دلها را از قید غم برهاند. آنچه کند او کند، ما چه توانیم کرد؟ یفعل ما یشاء و یحکم ما یرید است. پس سر تسلیم نه و توکل بر رب رحیم به. و البها علیک. عین عین.